بودیم خیلی یک ترانه زیبایی رو با نام قشلاقک من یا قشلاق من قشلاق شما قشلاق شما سراییدن که واقعا تا هنوز همون صدا بازی میشگانه در خاطر مونده است. کس به قشلاق شما مهمان شود، خوش دماغ از باغ و از بستان شود. کس به قشلاق شما مهمان شود، خوش دماغ از باغ و از بستان شود. از سعادت هایتان شادان شود، از سعادت هایتان شادان شود، شادان شود، شادان شود. اینقدر زیباست قشلاق شما، صیقل دل هاست قشلاق شما. آب شیرین از در جوی شما، لطف و احسان از در کوی شما. آب شیرین از در جوی شما، لطف و احسان از در کوی شما. روشنایی بارد از روی شما، روشنایی بارد از روی شما، روی شما، روی شما. اینقدر زیباست قشلاق شما، صیقل دل هاست قشلاق شما. فارم آواز رسد از کوچه با، دل کند رخسار زیبا را سراغ. فارم آواز رسد از کوچه با، دل کند رخسار زیبا را سراغ. یاری ما هرگز نبی نه درد و داغ، یاری ما هرگز نبی نه درد و داغ، هی درد و داغ، هی درد و داغ. اینقدر زیباست قشلاق شما، صیقل دل هاست قشلاق شما، صیقل دل هاست قشلاق شما. هر جایی که وصف وطن رو میشنویم به دل نزدیکی هست وطن، به دلها رو تسخیر میکنه. بله. خوش میگونه وطن رو چگونه
اگر گوییم که وصف نو وطن رو چگونه وصف میکرده باشد؟ من بیشتر سرودهایی که میخوانم البته بسیارش در وصف وطن مادر می باشد، برای آن که من خوشبختترین جوان دختر می باشم که در دوران استقلالیت در چنین آسایشتگی، در چنین تنجی و آسودگی من هم تحصیل کرده استادم، هم امور به سر برده استادم، هم کسب آموخته استادم و از این من بسیار افتخار دارم.